سفر ما باشید. سفر این بار برنامه همسفر به یکی از باغ شهرهای زیبای ایرانه. از سرچشمه و کوچه باغهای زیبای شهر براتون میگم. تاریخ و تمدن کهن این سرزمین و جاذبه های تاریخی. مسجد جامع و منار سر به فلک کشیده. چهارطاقی دوره ساسانی. از هنر سرامیک سازی که با رنگ و نقش زیبا از دوران قدیم به یادگار مونده و هنوز هم کارگاه های قدیمیش پا بر جاست. به هنر قالی‌بافی و خراطی سر میزنیم و از مهربونی مردم این دیار براتون میگیم. شما همسفر ما هستید در استان اصفهان، باغ شهر زیبای نطنز. با نام و یاد خدای بزرگ و مهربان، عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما بینندگان عزیز برنامه همسفر. همراه ما هستین در ایران گردی، داریم با جاذبه‌های دیدن کشورمون آشنا میشیم. ما در استان اصفهان شهر زیبای نطنز هستیم. موضوع برنامه امروز ما معرفی جاذبه‌های تاریخی این شهر زیباست که به باغ شهر هم معروفه. اما در کنار من جناب آقای عامری عزیز هستن تا از جاذبه‌های تاریخی شهر زیبای نطنز بگن. این شما بینندگان همسفر بفرمایید. به نام خدا عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان برنامه همسفر. در خدمت شما هستیم در باغ شهر تاریخی نطنز، بنای تاریخی مسجد جامع و آرامگاه شیخ نورالدین عبدالصمد اصفهانی نطنزی. همکنون در ایوان شمالی مسجد جامع استادیم. قدمت این چهار ایوانی که الحاق داده شده به مجموعه دوره دیلمی برمیگرده به دوره ایلخانیان. تاریخ ساخت سال 707 هجری قمری اوایل قرن هشتم هست. در انتهای ایوان جنوبی دو درب ورودی در کنار محراب هست که راه داره به گنبد یا گنبدخانه‌ای که متعلق به دوره دیلمیان هست. تاریخ ساخت گنبدخانه یا گنبد سال 389 هجری قمری اواخر قرن چهارم دوره دیلمیان هست. بالغ بر 1060 سال قدمت داره گنبد. درسته. اول به این اشاره کنیم که مسجد جامع دقیقاً در کجای شهر نطنز قرار گرفته؟ مسجد جامع در مرکز شهر نطنز، قصبه پیشین شهر، حالا در گذشته قصبه میگفتن، قصبه شهر نطنز واقع شده و مرکزیت داشته در شهر نطنز. درسته. و اینکه من جلوه دقیقاً ورودی مسجد جامع درخت چناری رو میدیدم که در اصل این درخت چنار بسیار زیبا بود و از چند تنه تشکیل شده بود. در مورد اون توضیح بدین. محراب ورودی یعنی ورودی ایوانی که هست و بعد هم دیگه فضای داخلی. این درخت چناری که در مقابل مسجد جامع هست و سایه انداخته بر اون ایوان یا اون سردر به ورودی که با کاشی‌های فیروزه‌ای و لاجوردی تزئین شده، متعلق به حالا بالغ بر 1500 سال قدمت داره. 25 شاخه داره. ریشه‌های اولیه‌اش تک درختی بوده که در حال حاضر 25 شاخه داره. با توجه به آب و هوایی که شهر نطنز داشته، در دامنه کوه کرکس درخت چنار همونجوری که می‌بینید در سطح شهر مشخص است، اینجا رشد خوبی داشته و عمدتاً فضای سبزی که در شهر پوشیده شده از درخت چنار هست. در کنار امامزادگان و مساجد هم حالا برای نشستن، برای نیازهایی که داشتن، سایه گستری که داشته، این عمدتاً می‌بینید در کنار امامزاده‌ها و مساجد درخت چنار وجود داره با قدمت زیاد.
بله، دری که به درب مسجد جامع معروف و مشهور هست هم منبتکاری شده، درسته؟ درب ورودی، بله، درب ورودی مسجد جامع در سال 825 هجری قمری ساخته شده، بالغ بر 600 سال قدمت داره و منبتکاری شده در خود یکی از روستاهای اطراف شهر نطنز. الان همونطور که جناب آقای عامری هم اشاره کردن در حیات مرکزی مسجد جامع هستیم که چهار ایوانی هستش و در اصل میشه گفت معماری بسیار غنی داره، به خصوص مقرنسایی که در برابر من هست و طرح کلاهخودی که من در کنار خودم دارم میبینم و همینطور گچبری ها و فضاهایی که هست. آقای عامری در مورد این طرح کلاهخود و همینطور مقرنس ها و اون در واقع نوشته های روی دیوار که به صورت کتیبه هست هم برامون توضیح بده. در لبه ایوان شمالی کتیبه هست، تشکیل شده از آیاتی از قرآن، آیات سوره توبه هستش، در انتهاش تاریخ مسجد یا تاریخ ایوان ها که سال 707 هجری قمری هست به خط سرس نوشته شده. بقیه تزئینات و نوشته هایی رو که میبینید در زمینه آبی رنگ و قهوه‌ای رنگ در ایوان جنوبی همه در دوره صفویه به این مجموعه الحاق داده شده. تنها تاریخی که داریم همون کتیبه ایست که در لبه ایوان هست. در دوره قاجار هم کف مسجد حالا کاشیکاری هاش یا مرمت شده یا ایجاد شده، این هم یه تاریخی که من دوره قاجار هسته. بله. این کلاهخود برای من خیلی جذاب در دو طرف ایوان شمالی و جنوبیمون، حالا ایوان جنوبی هم جاشون هست، جای چراغ‌های روشنایی یا پیسوز بوده که به صورت بسیار حرفه‌ای و زیبا کار شده. نمونه بزرگتر از اون رو در سمت راستمون داریم، حالا شده می‌بینید که اونم به عنوان شومینه یا به قول امروزی ها بخاری دیواری بوده که از اون استفاده می‌شدن و طرح کلاهخود داشته. احتمال دادن طرحش برگرفته از کلاهخودهایی بوده که در دوره ایلخانیان سربازان مغول از اون استفاده می‌کردن. بله، داخل مساجد قدیمی ما معمولا منبرها یا در اصل میشه گفتش که جایگاهایی رو داریم که از زمان قدیم به یادگار مونده داخل این مسجد. بله، هست. بله، منبری داریم که حالا قدمتش به دوره صفویه برمیگرده که ساخته شده از ملات گچ و سنگ هستش و خدمت شما عرض کنم یه منبر دیگه هم هست که مال دوره قاجار هست و از جنس چوب هست. ایوان گنبد دوره دیلمیمون دارای کاشیکاری بوده که در زمان قاجاری ها به سرقت برده شده و همچنین محراب مقبره شیخ عبدالصمد. دو مجموعه اینجا در کنار هم واقع شده، مسجد جامع و آرامگاه شیخ نورالدین عبدالصمد اصفهانی نطنزی. شیخ نورالدین از عرفای قرن هفتم و اوایل قرن هشتم هجری قمری بوده. شبستان ها هم جزئی از مساجد هستند که معمولا در هر مسجد جامع قدیمی که ما سر میزنیم شبستان های زمستانی داریم و به هر حال تابستان هم که از ایوان ها استفاده میشدن مسجد جامع نطنز شبستان داره. بله، شبستانی در ضلع جنوبی، در سمت چپ ضلع جنوبی ایوان جنوبی شبستانی هست با ارتفاع بسیار کم، پهنای دیوارهای بسیار زیبا. اون بحث گرمایش سرمایشی کاملا به صورت معماری که داشته از اون استفاده می‌شده. در زمستان ها هوای بسیار مطبوعی داشتن، در تابستان هم خنک بودن و نیاز به گرمایش و وسایل گرمایشی آنچنانی نداشته. بله، من بعد این توضیح رو اضافه بکنم که معمولا شبستان ها چون در دل زمین یه جورایی ایجاد می‌شدن و پایه‌های بسیار قطوری داشتن و پشت بام هاشون هم به صورت ضربی بوده، دمای هوا رو یک جورایی ثابت نگه می‌داشته بین 15 تا 17 درجه که همین ثابت نگه داشتن دمای هوا باعث می‌شده که شما وقتی در زمستان وارد شبستان زمستان میشین چون هوای بیرون کمتر از 15 درجه، بین شاید مثلا 7 تا 8 درجه باشه، برای همین اونجا رو گرم
گرمتر احساس میکنید، در تابستان که هوا خب به 30-35 تا 40 درجه میرسه، قاعدتا 17 درجه هوای بسیار مطلوبیه، برای همین اون رو خنک در میدونید. در مرکز حیات هم پاآب رو داریم میبینیم که ارتباط داشته به راه قنات، که قنات از اون عبور میکرده و معمولا برای در واقع تجدید وضو یا وضو گرفتن از این پاآب ها استفاده میکردن که به چند تا پلکان به سمت پایین میره و در واقع جریان آب رو از اونجا میبینید، و برای وضو گرفتن همونطور که گفتم از این پاآب ها استفاده میشده. در بخش بعدی سعی میکنیم از آرامگاه براتون بگیم و از پشت بام زیبای مسجد جامع. ما الان در پشت بام مسجد جامع نطنز هستیم. همونجور که در پشت سر من مشاهده میکنید، تصویری از گنبد آرامگاه شیخ نورالدین عبدالصمد نطنزی و مناره‌ای که در کنار اون واقع شده. گنبد دارای دو پوسته یا دو پوش هستش، از داخل مقرنس‌کاری بسیار زیبایی که با گچ کار شده، و در قسمت پایینی اون کتیبه ای از خط ثلث که در حال حاضر توسط کارشناسان مرمت میراث فرهنگی در حال مرمت و بازسازی می باشد، و همچنین در قسمت کتیبه تاریخ بنا که 707 هجری قمری هست، اونجا مستند هست و مکتوب. در داخل آرامگاه آثاری از قبر ایشون هستش که با کاشی‌هایی از دوره قاجاری تزئین شده. در دور اون زری از جنس چوب یا گرهچینی از جنس چوب هست که در سال 1062 هجری قمری در یکی از محلات نطنز به نام محله سرشت ساخته شده. عمل نوشته در قسمت روی اونم نوشته عمل استاد حسین اسماعیل سرشتی نطنزی. در قسمت ازاره دیوار مقبره کاشی های چارفر فیروزه رنگ، در مابین اون کاشی های از جنس زرین فام هست که مختص دوره ایلخانیان هست. در قسمت بیرونی گنبد که از الان نمایان هستش، به صورت هشبر یا هش زل هستش که با کاشی های فیروزه و لاجوردی به صورت هرمی شکل تزئین شده. در کنار گنبد مناره ای هستش که در سال 725 هجری قمری در اوایل قرن 8 هجری قمری ساخته شده. از سطح زمین 40 متر و از بالای پشت بام 37.2 متر ارتفاع داره، بالغ بر 118 تا پله در قسمت بالا تا قسمت بالایی هستش. در قسمت بالا دو تا ایوان داره، یه ایوان که در انتهای اون هست و یه مقدار پایین‌تر، حدود 2 متر پایین‌تر، ایوانی هست دوران که میشه تون دور زد. در قسمت زیری آن تزیینات بسیار زیبایی که به صورت مقرنس و با کاشی کار شده. این مناره ساخته شده از ملات ساروج و آجر خطایی هست، و در قسمت اطراف آن به صورت استوانه ای که هست کاشیکاری بسیار زیبایی که کلماتی از لله الله و محمد هستش با کاشی انجام شده و طراحی شده. در حال حاضر این مناره با توجه به داربستهایی هم که دارید میبینید در کنار اون بسته شده، در حال مرمت و بازسازی هستش و انشاءالله به زودی کاملا مرمت و بازسازی اون به اتمام خواهد رسید. ما الان در بلندترین قسمت در واقع مسجد جامع هستیم، روی مناره‌ای که 40 متر از سطح زمین فاصله داره، و جایی هستیم که قدیما مؤذن ها میمدن در اینجا و اذان میگفتن یا سحرخوانی میکردن، و به هر حال از این طریق صداشون رو به کل اهالی شهر میرسوندن. سازه های مناره ای که به هر حال توی شهرهای مختلف داریم، من دیدم در شهر زواره هم بلندترین مناره رو داریم، اینجا هم همین تجربه رو داریم کسب میکنیم. حیف که دور تا دور این مناره الان پر از داربست هست و نمای زیبایی نمیتونیم از مناره داشته باشیم. به هر حال داره مرمت میشه و داره اون سازه هایی که در طول زمان دچار آسیب شده برطرف میشه، آسیب دیدگیش. آقای عبادی همراه ما هستن در حوزه گردشگری شهرداری نطنز، برام بگن دقیقاً کجا هستیم و چه تجربه‌ای رو داریم کسب میکنیم. شما بینندگان هم سفر بفرمایید.
به نام خدا. با سلام خدمت بینندگان عزیز برنامه همسفر، در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. در حال حاضر بالای مناره مسجد جامع هستیم. این مناره دارای ارتفاعی بالغ بر 37.2 متر از پشت بام مسجد جامع می باشد و از کف کوچه‌ای که مجاورت مسجد جامع می باشد ارتفاع بالغ بر 40 متر دارا می باشد و به قول یکی از بلندترین نقطه هایی که سازه های قدیمی نطنز می باشد که دوست عزیزمون عرض کردن برای اذان گفتن و به قولی خبر کردن در ایام قدیم از این سازه ها استفاده می‌شده. درسته. البته بلندترین سازه‌ای که در شهر نطنز میتونیم بگیم گنبد باز هست که در ارتفاعات کرکس قرار گرفته و قشنگ مشرف به شهر است. از همینجا وقتی دارم نگاه میکنم کل شهر زیر پامه، یعنی جای در نقطه کوه رو نمی‌بینم. بلندترین نقطه است و کل شهر رو میتونیم ببینیم. درسته. و اینکه برام بگین جاذبه های گردشگری شهر نطنز به جز این مناره و فضای کس دیگه کجا هست؟ ما در شهر نطنز سه مجموعه به قولی تاریخی داریم. یکیش مجموعه مسجد جامع هستش که در محله قصبه قرار گرفته. مجموعه دیگه داریم در منطقه و محله افوشته نطنز که شامل حمام افوشته، شربتخانه و آب انبار می باشد. مجموعه دیگری هم داریم در محله سرشک نطنز که اون مجموعه هم شامل مسجد جامع حسینیه و آسیاب و درختان قدیمی و خونه های قدیمی می باشد. درسته. یه چهارتاقی هم دقیقا دارم می بینم پشت سرم. چهارتاقی داستانش چیه؟ چهارتاقی نطنز یا آتشکده که متعلق به دوره ساسانی هستش، یکی از قدیمی ترین بناهای شهر نطنز می باشد که از دوره ساسانی به جای مانده. دقیقا در این ارتفاع اومدیم و تجربه شیرین رو داشتیم. البته خیلی از نکات ایمنی رو رعایت کردیم. راه‌پله های بسیار باریکی هم داره. قشنگ لباسامون اصلا خاکی شد و حسابی حس خوب داشت. آقای نوری مراقب خودت باش، جابجا نشو روی سازه. واقعا کوچکترین حرکت روی مناره باعث میشه که شما حس استرسی بهتون دست بده. الان هوا و جو آرومه، باد که شدیدتر بشه کلن خطرناکه. بلنگوهایی هم که اینجا هستن دقیقا کار اون مؤذنه رو انجام میدن دیگه، سازه ها رو، در واقع صداهای بلنگو از اینجا به کل در واقع سطح شهر میرسه. خب میخواییم به سمت در واقع جای دیگه بریم و آثار دیگه از آثار ارزشمند شهر زیبای نطنز رو تقدیم نگاه مهربانتون کنیم. همراهی ما رو از دست ندین، همسفر ما باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام و ادب و احترام به بینندگان محترم برنامه همسفر، بنده منوچهر کشمیری، راهنمای گردشگری، اینجا آتشکده بازمانده از زمان ساسانیان. این آتشکده چهارتاقی هست و سقف و گنبدی داشته که گنبدش فرو ریخته. این آتشکده همانند آتشکده هست که در نیاسر کاشان هست. البته اونجا آتشکدهش از اینجا سالمتر هست و بزرگتر هست. این آتشکده محل و معبدی بوده برای پرستش خداوند در زمانی که دین زرتشت به عنوان دین ایرانیان بوده. گرداگرد اینجا جمع می شدن و خداوند را پرستش می کردن. در وسط آتشکده محلی برای برافروخته شدن آتش بوده که آتش به عنوان مظهر عشق و گرما و مهربانی و دوستی بوده و بر این عقیده بودن ایرانیان که آتش میتونه مردم را گرداگرد خودش جمع کنه و در روزهایی که قرار بوده برنامه‌ای داشته باشن، مراسمی داشته باشن، با اون برنامه‌های خاص خودشون لباس‌های تمیز و سفید میپوشیدن و میامدن گرد آتش و خداوند را پرست می کردن. ما در شهرستان نطنز آثار باستانی زیادی داریم که قدیمی ترین در خود مرکز شهر همین آتشکده هست که الان در کنارش هستیم. امیدوار هستیم که میزبان مردم ایران باشیم و بیان و از این شهرستان و از آثارش و از طبیعت زیباش استفاده کنند. با امید موفقیت و پیروزیشون.
جوش اومد آبا. آب قناته یا آب شیره؟ آب قناته. آب چشمه میاریم بله برای چای. آب چشمه؟ بله. خب. بعد از معرفی مهسا جامع و اون مناره بلندش و از اون بالا کامل شهر رو دیدیم، من نگاه میکردم نزدیکه مهسا جامع دقیقاً چسبیده به مهسا جامع یه خونه قدیمی هست و حد زدم که بومگردی باشه. اومدیم پرسون پرسون و رسیدیم به اینجایی که اسمش هست خانه توسلی، یه خانه قدیمی با همه ویژگی‌های خانه‌های قدیمی که الان بومگردی شده. بارها تو برنامه همسفر گفتم که اگه به شهری سفر کردین حتما سعی کنید به بومگردی‌هاش سری بزنید، از غذاهای محلی میل کنید و کلی حس خوب رو در واقع به اشتراک بذارید. چرا این خونه‌ها چندین سال قبل یا چند صد سال قبل آدما توش زندگی می‌کردن با آداب و رسوم و فرهنگ قوی و غنی مردمان اون سرزمین. آقای توسلی از کسانی هستن که توی گردشگری دارن فعالیت میکنن، اینجا بومگردی که احداث کردن و به هر حال پذیرایی میکنن از تمام گردشگرهایی که در دوران سلامت میان و با رعایت پروتکل‌های بهداشتی. البته خوبین شما؟ سلامت این شما بینندگان همسفر بفرمایید. سلام میکنم به کلیه بینندگان برنامه همسفر، خیلی خوش آمدید به شهرستان نطنز. زنده باشین. آقا کجاییم دقیقاً؟ جا اسمش چیه؟ ما الان در اقامتگاه توسلیان هستیم. توسلیان. بله. این خونه مربوط به چند سال قبله؟ این تقریبا میشه دیگه در دو مرحله بوده. این کلی بنایی که الان داریم میبینیم اوایل دوران قاجار بوده. خب. بعد یه سری زیر زمین هم هستش که قبل از دوران قاجار بوده که تخمینش رو بیراست بزنن اینا. بله. یعنی چیز حدوداً 200 سال قبل. 270 80 سال 300 سال پیش. 300 سال. بله اون با اون مرحله که زیر زمین داره. بله. که راهایی که داشته. درسته. پشت سر منم یه سدری می‌بینیم. یعنی سدری‌ها معمولاً بحث تقارن بوده توی خونه‌های قدیمی. فکر کنم خونه خیلی بزرگتر از اینی که الان هست بوده. درسته؟ ظاهراً اینطور بوده، ولی اولین موردی که اومدن برای اقامت در اینجا 200 سال پیش 180 سال پیش یه زن شوهر جوانی بودن. برای از سادات بودن. از سادات بودن. بله. بعد این محله بعدن کلا میشه محله سادات. آها. علی حق همه اطراف همه سید هستن. یعنی این خونه مال مثلا مال پدر بزرگمه، این خونه مال خالمه، مثلا اون بالایی ترش مال عموی مادرمه. خودتون از سادات هستین؟ من نه، من پدرم سادات نبوده، ولی مادرش سادات بود. مادر همونم بنده خدا سادات بود. دیدی بعد الان داغ شده. دستمال اونجاست. دستمال بیار. دستمال من این قسمت تو تیزر میذارم. من نمیدونم همینم خوبه اتفاقا. این شافلان من بود. خیلی عالی شد. آقا یعنی حال شده موقع سرد نبود. تا دیگه شما باشید هم گوش کنید. بعد نخی الان رو آتیش بود اینطوری شد. دستگیره را انداخت سمت آتیش. آها این برگردن. این دست. خب یکی دیگه هم باید دست سر بنداز این طرف. این برای کی؟ این برای آقا. چند تا اتاق دارین؟ اینجا حدوداً 7 تا 8 تا اتاق با آشپزخونه داره، پذیرایی داره، اکثرش مجهز به کولر و گازی و بعد حمام و توالت و وسایل سویت کامل داخل. ولی داخلا کاملا سنتی و بله، هیچ ذره‌ای به همش نزدیک. حتی کاگلاش هم کج کله بودن به قول معروف پنجره‌هاش هم طبیعی بوده که بتونن اون حس قشنگو بده به طرفی که بده. بسیار خیلی ممنون. تو شهر نطنز بجز در واقع این بومگردی، بومگردی های دیگه ای هم هست که به هر حال شما میتونید از اون مکان ها استفاده بکنید. فضای بسیار قشنگ و خوبی به خصوص فصل پاییز. پاییز سلطان فصل هاست، هم برای عکس گرفتن هم فیلم گرفتن. الان دقیقا کف این حیاط پر از برگ های در واقع پاییزی هست که از درخت ها جدا شدن اومدن کف حیاط رو پوشوندن و شما وقتی قدم میزنی حس خیلی خوبی داره و صدای فوق‌العاده قشنگی داره. به آسمون هم که نگاه میکنی برگ این درخت‌ها و در واقع این شاخه ها و شاخ و برگ رو داری نگاه میکنی و تشعشع نور خورشید از لابلای این شاخه های حس خیلی قشنگیه. کلن پاییز خیلی زیباست، خیلی قشنگه و نطنز هم از اواسط آبان به بعد دیگه هوا سرد میشه. یعنی الان دیگه دقیقا نزدیک های غروب ما سرما رو حس میکنیم و بعد از اونم شب سردی رو داره و روزهای نسبتا خوبی. یعنی حس خیلی قشنگی رو میتونید توی شهر نطنز تجربه کنید. فاصله تا تهران که پایتخته نداره و همینطور تا اصفهان دیگه چون زیر نظر استان اصفهان هست و بزرگایی که به سمت
تهران میره. آبی هم که تو حوضتون هست آبه؟ بله، آب قنواتی که از چشمه از چند تا خونه حرکت میکنه به صورت موازی، چون اگه نزدش به هم بخوره آب نمیشینه و تمام این حوضا میاد. ماهی هم داخلش، ماهی چشمه و قنات داره. بله. که بس میشه برای ماهی زینتی هم داخلش گذاشتیم. بله، برای قشنگی تشکر میکنم آقا. این حس قشنگو با شما به اشتراک گذاشتیم تا شما هم از این لحظات بهره ببرین، کیف کنین. امیدواریم که در دوران سلامت و البته در همین دوران با رعایت پروتکل بهداشتی بیاین حظشو ببرین. همسفری ما رو از دست ندین، همسفر ما باشین. ما رو در فضای مجازی همسفر.tv پیگیری کنین. وقتی داریم سفر میکنیم به جای جای کشورمون ایران و از جاذبه های دیدنی و تاریخی و گردشگری اون بهره میبریم، بهترین لحظات رو میتونیم داشته باشیم. البته بهتره که سفر در کنار خانواده باشه. وقتی شما در کنار خانوادهتون سفر میکنین و یه استکان چای مینوشین تو دل طبیعت، حس بسیار خوبی بهتون دست میده. ما سعی میکنیم در برنامه همسفر سفر کنیم و جاذبه‌های دیدن کشور رو بهتون معرفی کنیم تا شما انتخاب راحت‌تری داشته باشین در تماشای زیبایی‌های کشورمون ایران. امیدواریم که بتونیم در این در واقع هدف بزرگمون اون چیزی که مد نظر شما هست رو اجابت کنیم. ما رو در فضای مجازی همسفر.tv پیگیری کنید. انتقاد، پیشنهاد و حتی اگه دعوتی دارین از همین طریق میتونین ما رو مطلع کنین. یادتون نره توی ایرانگردی مهمترین چیز اینه که شما به آداب و رسوم و فرهنگ قوی و غنی مردم احترام بذارین، به زبان و گویششون، به پوشششون و به آنچه که زندگی روزمره اونها در شهر یا روستاشون هست. تا فردا موضوع دیگه، خدا نگهدارتون.